تو این ویدیو قراره که سه تا مؤلفه از ادیت یک عکس رو با هم کار کنیم، یعنی اصلاح رنگ، اصلاح نور و اصلاح کادر رو 0 تا 100 رو با هم دیگه کار کنیم. همراه ما باشید. عرض ادب و احترام به استدیوی من خوش اومدید. من فرشید یار محمدی هستم و قراره که توی این کلیپ با هم یاد بگیریم که چطور میشه یک اصلاح رنگ و یک اصلاح نور رو داخل فتوشاپ و پلاگین کامرا پیاده کرد. حدود 80% کار رو داخل پلاگین کامرا چه از لحاظ اصلاح رنگ چه از لحاظ اصلاح نور انجام میدیم و 10% 20% رو هم داخل فضای خود فتوشاپ. و البته جلوتر توضیح میدیم که چرا نمیتونیم تمام و 100% اصلاح رنگ و اصلاح نور رو داخل خود پلاگین کامرا انجام بدیم. قبل از اینکه کار رو شروع کنیم ممنون میشم که سابسکرایب کنید کانال ما رو و به پیج اینستاگرام ما هم سر بزنید. خب وارد پلاگین کامرا میشیم. چون عکس خام بوده مستقیما به پلاگین کامرا انتقال داده شده. یه سری از تنظیمات رو ما اینجا انجام دادیم که پریست رو روش اعمال میکنیم. در مورد پریست ها و نحوه کار کردنش یه دونه ویدیو ضبط کردیم که این بالا لینکش رو میذاریم. خب عکس من قبل و بعدش رو فعال میکنم. قبل از اینکه من بخوام پریست رو اعمال کنم توی هیستوگرام داریم میبینیم که کاملا گرایش نوری به سمت چپه، یعنی شادوها و بلک ها. خب من پریست رو اینجا اعمال میکنم و میریم تنظیماتش رو با هم دیگه میبینیم که اگر بخوایم از این قبل به این بعد برسیم نیازه که تنظیماتش رو روی این بذاریم. تمپرچر رو عدد 40-50 میذاریم. تینت رو مثبت 5%. محور بعدی 1.4، محور بعدی 14، هایلایت -29، شادو 100، وایت 50، بلک 0، تکسچر -50، کلاریتی 10 و محور بعدی 0، محور بعدی وایبرنس 52 و سچوریشنش 0. خب بیسیک رو من میبندم. اینجا صرفا فقط عدد رو میگم که بعد بتونید جایگذاری کنید و به این پریست برسید. خب تو بحث کرو تمام 4 محور عددش 0، فقط کرید پوینتش یک مقدار قسمت بلکش یک مقدار بالاست. نقاط اطمینان رو هم اینجا گذاشتیم که نقاط پشتیبان رو هم اینجا گذاشتیم که هر چقدر اگر بخوایم دستکاری کنیم بقیه نقاط انقدری تحت تاثیر قرار نگیره. کرو رو هم میبندیم. پنل دیتیل بنا به کیفیت عکستون شما میتونید که اعدادش رو جایگذاری کنید و دو تا پنل مهم، کالر میکسر و کالیبریشن. کالر میکسر رو من باز میکنم. عددش رو داریم میبینیم تو بحث عدد هیو. محور اول -14، اورنج 24، یلو 0، گرین -100، اکوا 30، بلو -36 و دوتا محور بعدی فکر میکنم که بله دوتا محور بعدی توی هیو، سچوریشن و لومیننس کلن 0. خب سچوریشن محور اول 10، اورنج مثبت 50، یلو -11، بعدی مثبت 73، اکوا -100 و بلو مثبت 10 و لومیننس فقط اورنج مثبت 39، یلو مثبت 20 و بلو مثبت 100. این رو هم میبندم. بذار ببینیم که اینجا کالر گریدینگ تغییری نداریم و پنجره کالیبریشن، پنل کالیبریشن، رنگ قرمز هیو مثبت 30 و سچوریشن -10، گرین هیو مثبت 80، سچوریشن -60 و بلو -50 و -40. خب قبل از اینکه عکس رو باز کنیم دارید میبینید که رنگ بک‌گراند مناسبه، یعنی که از لحاظ آبی بودنش و چه از لحاظ نارنجی و زرد بودنش مناسبه. اما این که گفتم که 80% رو میتونیم اینجا پیاده کنیم به خاطر همینه که همونجوری که دارید میبینید رنگ بک‌گراند مناسبه، اما رنگ صورت الان خیلی زیاد سچوریشنش خیلی بالاست و غلظت رنگ بالایی داره و نمیشه این عکس رو الان تحویل مشتری داد. لذا من اینجا اوپن میکنم، عکس رو باز میکنم. اینجا دو تا کار میتونم انجام بدم، یا اینکه رنگ صورت رو داخل خود فضای فتوشاپ بخوام اصلاحش کنم، یا یه راه راحت تر است، اونم اینه که من این عکس رو دوباره باز میکنم با همین تنظیماتی که الان هست
صرفا فقط میرم از قسمت کالر میکسر قسمت سچوریشن رنگ نارنجی رو یک مقدار کم میکنم و اینجا فقط صورت رو مد نظر میگیرم و فکر میکنم این رنگ مناسبه. اوکی اوپن رو میزنم. الان من اینجا 2 تا عکس دارم که یکی از عکسام که عکس دومه از لحاظ رنگ پوست مناسب تره، لذا من میام این 2 تا عکس رو هم دیگه الان اوورلپ میکنم. شیفت رو نگه میدارم و عکس رو میکشم روی عکس قبلیم پیاده میکنم. آلت رو نگه میدارم، روی ماسک کلیک میکنم. این الان برای من ماسک معکوس گذاشته شده. فقط الان کافیه که براش رو انتخاب کنم و با رنگ سفید روی قسمت هایی که نمیخوام انقدر نارنجیش به چشم بیاد مثل دستا و صورت، الان کافیه که روی این قسمت ها بکشم. حتی میتونیم این پایین رو هم که خیلی زیاد تو چشمه رو میتونیم یک مقدار نارنجی اثر نارنجیش رو کم کنیم. خب اوکی، این 2 تا رو با هم دیگه میگیرم و کنترل ای میزنم، 2 تا لایه رو با هم یکیش میکنم. خب برای بحث روتوش یعنی لکه برداری و خود روتوش کردن جلوتر ان شاءالله در آینده خیلی نزدیک سعی میکنیم که یک کلیپ جدا بسازیم. پس از بحث روتوش ما صرف نظر میکنیم اینجا و میریم برای مابقی اصلاح نور و اصلاح کادر. خب من اینجا میخوام یه کادری رو ببندم از بالا و پایین. خب فضای تنفس خیلی زیاده، من یه مقدار کمترش میکنم. یه نکته که بخوام اینجا بهتون بگم که دستتون یه مقدار باز بشه، من اگر بخوام این رو به عنوان مثال اگر بخوام توی این کادر باشه، مثلا میخوام که عکس توی این کادر باشه، همینجوری که دارید میبینید گوشه پایین سمت چپ، گوشه بالا سمت راست فضای خالی خیلی زیادی داریم که خب یه قابلیت جدیدی برای ما اینستاگرام به وجود آورده به نام کانتنت هاور. یعنی وقتی ما کراپ رو انتخاب میکنیم اینجا یه تیکی هست این بالا به نام کانتنت هاور، اگر بزنیم و اوکی رو بزنیم بر اساس هوش مصنوعی میاد که بهترین جایگزین رو اونجاها پیاده میکنه که البته بستگی به اون فضاش هم داره که فضا چقدر باشه و به چه شکل باشه. که خب اینجا الان داخل عکس داریم میبینیم که خیلی عالی خیلی عالی این فضا رو برای ما پر کرده. میبینید این قسمت رو برای ما پر کرده و این قسمت رو هم برای ما به شکل خیلی خوبی پر کرده. بازم میتونم اصلاحش کنم از بالا و پایین یه مقدار کمتر و فکر میکنم این کادر مناسبیه. کادری هم هسته که میشه الان داخل این اینستاگرام پیادش کرد. خب این عکس الان مناسبه. خود سوژه‌مون خود سابجکتمون رنگ و نور مناسبی داره، اما بک‌گراندمون میتونه یه مقدار تیره‌تر و بهتر بشه. خب یه دونه ادجاستمنت سالید کالر ایجاد میکنم، رنگش رو مشکی میذارم و مود لایه رو روی حالت سافت لایت میذارم. دبل کلیک میکنم تا برم سراغ پنجره لیر استایل و طبق معمول بلندیف. ببینید من این تیرگی رو میخوام که فقط روی عرضم حضورتون که روشنی های بک‌گراندم تاثیر بذاره. خب به جمله دقت کنید، تیره شدن رو میخوام روی نقاط روشن پیاده کنم. سعی میکنیم که جلوتر یه کلیپ درست کنیم مربوط به قابلیت های بلندیف که فوق العاده عالی و کار را اندازه. خب لذا من میام که وقتی میخوام روی سایه روی روشنایی ها میخوام تاثیر بذارم، عکس این برتر اگه بشه خب نمیشه. خب من میام از بلندیف محور دوم سمت چپش رو آلت نگه میدارم، 2 قسمتش میکنم، قسمت سمت راستش رو تا انتها میکشم سمت راست. همینجوری که الان دارید میبینید بک‌گراندم قسمت های روشنش به شدت الان خودش رو الان داره بهتر نشون میده. یعنی تقریبا میشه گفت از سفیدی تقریبا میشه گفت محض الان دیگه اون جزئیات و دیتیلش داره خودش رو نشون میده. اما خب روی همه قسمت ها داره تاثیر خودش رو میذاره از جمله سوژه من. پس باید بیام رو خود لایه اصلیم W رو بزنم که سلکت برای من اینجا انتخاب بشه و سلکت سابجکت رو از این بالا کلیک میکنم تا سابجکت و موضوع من رو اینجا انتخاب کنم. حالا فقط کافیه که بیام روی لایه ماسک و دیلیت رو بزنم تا اون تاثیر روی خود سابجکت هم از بین بره و حالا میتونیم خیلی راحت ببینیم که چطور تونستیم که بک‌گراند رو احیا کنیم از لحاظ نوری. این برای قسمت روشن بودن بک‌گراند و قسمت تیره هم
میتونه به همین شکل باشه. یعنی اگر بخوایم قسمت‌های تیره رو یک مقدار روشن کنیم، اون رو هم انشالله در جلسات آینده یک کلیپ میسازیم تخصصا فقط برای اصلاح نور. فکر میکنم که تا همینجا کافیه و فقط من میام اینجا یه دونه لول رو باز میکنم و یک مقدار کل عکس رو به یک مقدار نور میدم. یه مقدار بحث بلکش رو کمتر میکنم چون میخوام یه خیلی کم کنتراست رو داشته باشه و از این طرف بحث هایلایت رو یا هم یک مقدار اضافه میکنم و فکر میکنم که به اون نتیجه‌ای که من مد نظرم بود رسیدم. و الان دارید میبینید که با 2 تا لایه و 2 تا ادجاستمنت ساده چقدر تونستیم ما الان اصلاح نور رو به خوبی انجام بدیم، طوری که الان اگر من این 2 تا لایه رو خاموش کنم میبینید که بک‌گراند یک مقدار روشن‌تر از بحث سابجکت همه. یعنی اینجا من این اگر سابجکت هم باشه کلا فقط دارم تیرگی میبینم و بک‌گراندم اگر این مجموعه باشه نصف بک‌گراندم اینجاست، من دارم روشنایی میبینم. ولی وقتی این رو من اعمال کنم میبینم که بک‌گراندم الان پا به پای خود سوژم تو بحث نوری تیره شد و حالا میام همه مجموعه رو با هم دیگه نور میدم و به این نتیجه میرسه. ممنون از اینکه همراه ما بودید. حتما پیج اینستاگراممون رو سر بزنید. دنیایی از عکسای قبل و بعد داریم که کار شده و برای این تاکید میکنیم چون با دیدن پیجمون میتونید ببینید و متوجه بشید که اگر سلسله آموزش‌های کانال یوتیوب ما رو دنبال کنید میتونید که به این سطح از ادیت هم برسید. ممنون از اینکه همراه ما بودید و همراه ما بمانید.